اولا بهت قول میدم که بعد دیدن این ویدیو دیگه گرانولای آماده نمیخری. بعدم بریم ببینیم گرانولا روی گاز خوشمزه تر میشه یا توی ایر فرایر. Come on in, the kitchen's bright, cooking joy from day to night. Every dish a tasty song. Let's cook together, come along, bang bang. سلام، من نسیمم به یه ویدیو دیگه. خوش اومدین. من قبلا توی همین کانال یه ویدیو دارم که گرانولا درست کردم توی فر. حالا امروز میخوایم با هم گرانولا درست کنیم ولی روی گاز و توی ایر فرایر. بریم ببینیم کدوم خوشمزه تر میشه. برای درست کردن گرانولا به پودر کاکائو احتیاج دارین: دارچین، عسل، روغن نارگیل، جو 2 سر، هر نوع مغزیجاتی که دوست دارین، میوه خشک و دونه چیا. توی یه ظرف مواد رو با هم مخلوط میکنیم: جو 2 سر، پودر کاکائو، پودر دارچین، نمک، روغن نارگیل و عسل. من ترجیح دادم مغزیجات رو یکم آسیاب کنم. شما میتونید فقط یکم با چاقو خردش کنید. به مواد اضافهش میکنیم، همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم. کل مواد رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم. یه قسمت که قراره روی تابه روی گاز درست بشه، یه قسمت هم که میره برای ایر فرایر. موادی که قراره روی گاز درست بشه رو روی حرارت ملایم بذارین، شروع کنین تفت دادن. از اون طرف ایر فرایر رو روی درجه 140 15 دقیقه روشن کنید. مواد رو توی ایر فرایر بذارید. هر 3-4 دقیقه یک بار در ایر فرایر باز کنید و هم بزنید مواد رو. من حتی هر 2 دقیقه یک بار این کارو کردم. مواد روی گاز هم 10 دقیقه براش کافیه. به محض اینکه رنگش عوض شد از روی گاز برش دارید. همیشه دونه چیا و میوه های خشک و آخر سر بهش اضافه کنید. نذارید حرارت ببینه. با هم مخلوطش کنید و دیگه آماده است. اینم از گرانولایی که یکی روی گاز درست کردیم، یکی هم توی ایر فرایر. ویدیویی هم که توی فر درست کردم توی کانال هست. به هر روشی که دوست دارید درست کنید. من اونی که روی گاز درست شد و ترجیح میدم برای اینکه رنگش زودتر تغییر کرد و زودتر برشته شد. کاملا رنگش فرق داره با اونی که توی ایر فرایر بود. شاید اگه به اونی هم که توی ایر فرایر بود بیشتر زمان میدادم اونم رنگش برشته میشد، ولی خب من همون 14-15 دقیقه رو گذاشتم. شما به هر روشی که دوست دارین درست کنید. امیدوارم درستش کنید. خیلی خوشمزه است برای صبحانه، برای عصرونه و نوش جون کنید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک کنید. اگه هنوز به کانالم سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب کنید. تا یه ویدیوی دیگه، خداحافظ.